کاکا نور آقا درباره به می کوچه کافروشی بر ما یک چقدر بگو که چرا ایره کوچه کافروشی میگن؟ باق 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 ایده وطن جور میشه؟ بله ظریف کار است، از اون خاطر قیمتش هم بالا است دیگه. این بلندترین قفس در دکان فعلا نمیست. کدام توتی هست که تو صحبت کنه خودش پیش تو؟ داره ما با این تحولات در وضعیت کاروبار اقتصادی شما چیز تغییرات آمده شد یک کفتر هم با 15000 10000 میخری؟ میخرم کلک شوقی ها میخری یک مچی هر کس پیسه داشته باشه میخره دیگه. ما صدای کوکا کشیده نمیتونی کاکا؟ حالا کوکا دیگه فامیلی دیگه یک عاقبه نه میخره. یک تان باید برام بکشی نه؟ ما اینطور شنیدم اینجا که یک کدام دانه هست که مثلا رنگ پرنده را تغییر میده. چی یا دانه بگه که تو باشه؟ ولا غاکی با تپا تیرې شنو نه یا دانه خوب است په دې خاطر چې دم دې مست. به نام یاد خداوند. بینندگان ارجمند سلام و وقتتان بخیر. بازم خوش آمدید با یکی دیگری از برنامه‌هایمان در کوچه کافروشی کابل. کوچه کافروشی کابل بیشتر بر شما معلومات است که قدامت تاریخیش بیشتر است. خواستیم امروز که یک برنامه داشته باشیم در این کوچه کافروشی، با کسایی که در این کوچه کافروشی حضور دارند با دکاندارای صحبت خاص کردیم که درباره به این کوچه و چرا این را کوچه کافروشی یاد میکنند. با ما باشید بینندگان عزیز. سلام سلام سلام، خوب هستی؟ خوب است؟ خیرتی شکر خان. اسمتان؟ اسمم ببرک. بابرک خان. چی حال داری بابرک؟ شکر فضل خدا. خوب است. دکاندار کوچه کافروشی هستی ها؟ فعلا نه دیگه ما شوقی است میگم کردم. خوش شوقی آمدی به فکرم کدام پرنده و چیزا خوش دارم. آه یک جور کفتر خوش اومدم آدم نمیته موره. آه چرا در قیمتش جور؟ والا دیگه 15000 روپیه میگه ما 10000 روپیه گفتم ندار. یک جوریش 15000 میگه. دو تا نست آگه. کدام هست؟ این کلا سفیدا. آه جوریش 15000. آه جوریش 15000. در چند خریدار هستی؟ 10000 میگه نه. 10000 میگه. نه. چقدر وقت میشه کمی شوق کفتر و چیزا رو؟ میشه یک 35 سال خو میشه. 35 سال. عمر خودت هم دیگه شاید بس 50 میزن. 50 سال. نه نام خدا جوانه. نه خیلی شهر چت پات کردی معلوم نه. چقدر اون خشک میشه که دمی کوچیک کافریشی می خودت؟ بلد خورد بچه بودیم اگه سالا 9 ساله که می آمدید. تا دیگه این خیلی وقت شد یک کفتر هم با 15000 10000 میخری. آه میخرم کلک شوقی ها میخری یک مچی هر کس پیسه داشته باشه میخره دیگه. ما قرض امیرم به تا قرض میگیرم از پیشش. نقد حال خو پیسه نیست کو پیسه. به این باره میفهمی که چرا این کوچیک کافروشی میگه؟ نه والله بارزی نمیفهمم. معلومات نداری؟ اون آدم میفهمه از ما که سنش بالاست. تشکر زکی جان. بخیر باشی. تشکر پدرم. سلام سلام کاکا. سلام، چی حال داری؟ خوب هستی؟ صحت خوب است؟ اسمتان کاکا؟ سلیمان. دکاندار کوچه کافروشی هستی؟ نه ما آمدیم سیستم برادر دیگه دکاندارم. خودت برای شما چکر آمدی؟ چی رقمی در کوچه کافروشی چیزی؟ یک گردش آمدیم که ببینیم که چی خبرات. برای گردش والا کدام پرنده و چیز رخونه آوردی که اینجا بفروشی؟ نه خیر تا فلان چیز نبود. شوق هم نداری از پرنده باز؟ داریم خاله شرایط داریم چی نیست. کدام پرنده را خوش داری کاکا؟ ها؟ کناری. ها؟ کناری را. کناری را؟ صدای کناری را چی نداری که بر ما ترافیک کنی؟ نه خیر از چی دارم. نه ما خبر شده بود و سایت گفت که میتونه صدای کناری را بکشه. نه نمیتونم. نمیتونی؟ نه عزیزم. تشکر کاکا. بخیر باشی. سلام سلام کاکا. خوب هستی؟ سلام سلام. چی حال داری کاکا؟
خوب هستی کاکا؟ بخیر هستی؟ شکر بخیر باشی. دکاندار کوچیک و فروشی. بله ها. اسمتان کاکا؟ بله ها. اسمتان چیست؟ اسم ما سردار آقا. سردار آقا. بله ها. خوب هستی سردار شکر آقا؟ فضل خود. چقدر وقت میشه که دکاندار کوچیک و یک فروشی؟ 35 سال میشه. 35 سال میشه. یعنی همین تجارت از پرنده باب کفتر از یک فعلا از ما من قفسش اینجا خالی شده. دیگه زنگار رو گرفته میبرم دپایشان قلات کده میرم دیگه کفترها میجد. یک تعداد شسویدا کردیم. یک تعدادش ماندم. چند نوع اینجا پرنده باب هست کاکا سردار؟ این بسیار چیزا هست اینجا دیگه کنریز، کوکس، بودنس، کفتر است. دیگه چی کارت از دیگه که باید بندازی؟ کاکا سردار صدای کدامش بر ما میتونی که بکشی؟ از پرنده باب کفترها کم قرتو میدن بق قرتو بق قرتو کده خوبش کامت بکنی نه؟ نه خود باش که خود کفتر بیاره مقصد بق قرتو کنه صحیح. صحیح است. کفتر هم که بیاری خوبش میشه. هست اینجا کفتر هست. کفترها قیمتاش تا چند است؟ کفترها دیگه از همین 100 تا بالا تا 1000 2000 از دیگه فهمیدی. $2000؟ نه فعلا نمی‌کنی. ما خود می‌کنیم ولی ها. ما دو پیشتر دکان که صحبت کردم با دکاندارا گفت که کفترها تا 10000 15000 جوریش به فروش میرسه. واه خود دیگه $10000 کلدار از دیگه فهمیدی ها نقص نمیگونه فهمیدی. مگه ما کوکا خوش دارم این پرنده باب صداش خیلی خوشه. کوکا خب فهمیدی دیگه فهمیدی از جنسای بالاست با کازی کنه. یعنی صدای کوکا کشیده نمیتونی کاکا. والا کوکا دیگه فهمیدی دیگه یک خوبه می. یک تون باید برام بکشی نه؟ کوکا خودشون صدا که در ایستان نه. حالا خودت هم دکاندار هستی نه کاکا سردار باید یک کوکا صدایش بکشی. صدای کفتر کشیدن واسه دیگه نه لیت قسم تو جا برو باده وجا سایب قرصه. تو قرم. تشکر کاکا سردار. بخیر باشی. بخیر باشی. سلام کاکا سلام خوب هستی؟ خوب است سلام جوان کیال داری جوان؟ خوب هستی؟ خوب اسمتون؟ اسمم تمیم. تمیم جان چقدر وقت میشه که در کوچیک فروشی هستی؟ حالا تقریبا دیگه ما از سابق هستیم دیگه این بیادر میا بود حالا ما 4-5 سال میشه 4-5 سال میشه. خودت همی غذایی که پرنده باب میخوره وارا به فروش میرسونی؟ اینمی غذا از این پرنده باب بود. دانه دیگه؟ بله. چند نوع هستی دانه از این پرنده باب چه؟ والا دیگه فرق میکنه کنری یک چیز میخوره کفتر دیگه چیز میخوره کوک دیگه چیز میخوره دانهشون مختلفه. کدام پرنده ای را که میخوای چاق شوه یعنی یا او بر از چی باید بدی؟ والا بر از او بازی ها که با آدم چهره ارزن میتن باز من میگم که ارزن گال بتی هم چاق میشه هم سر تخم میاریش که برای تخم بده. من تو شنیدم اینجا که یک کدام دانه ای هست که مثلا رنگ پرنده را تغییر میده چی رقم؟ والا دانه خب تغییر نمیده یک رقم پودر هست بازی چیز میشه با معوش انداخته میشه با رنگ یک پرنده را تغییر میده دانه دیگه تغییر نمیده. درست است. چی وضعیت هست در کوچیک فروشی با مدت با آمدن تغییر نظام چی وضعیت رئیس میکنه؟ فروشات و بازار چطور است؟ والا فروشات کم شده عموما کل چیز تنها آسمانی از تمام مردم افغانستان فروشات کم شده فروشات نیست. خب بازم به میشم شکر میکشیم که جان ما جور است. تشکر تمیم جان بخیر باشی. تشکر. کاکا سلام چی حال داری؟ خوب هستی؟ صحت خوب است؟ دکاندار کوچیک و فروشی است یا؟ این از اوست کاکا سلام خوب هستم خوب خیرتی است. اسمتون کاکا؟ من ظاهر هستم دکاندار بازار کافروشی. بسیار خوب کاکا ظاهر. مدت چقدر وقت میشه که اینجا دکاندار هستی در کوچیک کافروشی؟ تقریبا 30 سال 25 سال میشه. 25 سال میشه. بله. میشه که دوباره به قدامت از این بر ما بگی که چرا ایرا کوچیک کافروشی میگن؟ به خاطر از اینکه کوچیک کافروشی میگن که اصل از این مسابقه اینجا کاف فروختم نان قاق فروختم اما در مرور زمان اینا نان قاق چیزا از بین رفت کلش پرنده فروشی است. ما ایرا کوچه پرنده فروشی میگیم اصلا. بله. کاکا ظاهر اینجا خود چند نوع پرنده را داری؟ والا ما این پرنده که شما میبینید هر نوع پرنده در کوچه خرید فروش میشه اما متاسفانه که وقتی که می جنگای اعلام ناشده در کشور ما شما جریان داره هیچ صادرات و واردات نیست غیر کنیجای خود کابل از دیگه جای نیستن تمامش به نام جرمنی است اما کابلی است. یعنی پرنده ها از یک کشورها اینجا وارد میشه؟ بله پولندی، جرمنی، روسی، ایرانی
باز یک قیمتاشون بالا میره کاکا. والا فعلا خو هیچ قیمت هیچ ارزش نداره. اما قیمتاش بالا بود در وقت و زمانش. مثلا این حال فکر کنید که مردم به طور احتیاج است که پیسه نان خوردن نداره. این خو کوچی شوق است. اگر پیسه نداشته باشی شوقت کی سر چیزی نه. اگر شوقت پول داشتی موتر هم شوقت میاد بگیری، خانه هم شوقت میاد بگیری. اما امروز امی پرنده که بود، امی یک کسی بر یک بچه خود به اکتیف خودم یک پرنده را میخرید میگه خانه این بلاوردار خانه باشه باید یا خاطر بخونه. اما امروز ما میبینیم که مردم هم چیزی که در خانه داره از بس که احتیاج هستن امور هم سودا میکنن، با فروش میرسونن. اما پیسه نان خود ندارن دیگه پرنده را چی میکنن؟ با آمدن طالبا یا با حاکمیت طالبا در کابل چطور است وضعیت بازارها در اینجا؟ بازار خب به کلی سقوط است. اما ما یگانه خوشی که از طالبا هستیم اینمی است که در کار ما غرض نداره، مثل سابق مداخله نمیکنه که چیز سودا کنن این چیزا نکنن. این چرا شما نگاه کردین خب باید آزاد باشه. ما بسیار خوش هستیم به خاطر از اینکه ما را تا حالی هیچ کسی اذیت نکرده که شما چرا این کارو میکنین و نمیکنین. این قسم سابق امی زندگی ما عادی دوام داره. اما ای که چند وقت بازار ما سقوط است خب خیر یک پاچاگردشی طبعا این کارا را داره دیگه. کاکا ظاهر خودت به مدت 30 سال یا 35 سال میشه که در کوچه کافروشی کابل همین پرنده با پنواش سودا میکنی و فروش میرسونی. بر ما میتونی که یک پرنده را صدای شبه کشی تو؟ والا نخواهد. اینمی کار ما به خاطر از این مانیم که ما از کنیری. بله بله. توتیا سابق بود آواز میکشیدن خودشان، اما حال نیست که گپ میزنه و چیزا حال فعلا نیست. حال نیست زیاد این کوک است و اصل شوق هم اینمی کنیری است. یعنی می که افتر است که یک آدم برای بچه خود دو تا را میخرید در کنج خانهش میگه باش که از لاگردشی که برایش در کنج خانه باشه، ای که پودری شو یا چرسی شو بهتر است که دم دو افتر ساعتش دیر باشه. دم خانه خود پیش بچه خود خوب باشه نه. اینجا کوکا را پیش خودت میبینیم. به فکر من خودت زیادتر کوک به فروش میرسونی. کاکا درست است نه؟ اما بلندترین قیمت کوک چند است؟ اما کوکی که سابق در 10000 20000 بود امروز به 3000 به 4000 زورش 5000 کسی توانم 5000 هم نداره که بخره. کوکای جنگی هم هست دیگه. طبعا علمی خودش کوکای جنگی است به خاطر که یک سال دو سال نگاه میشه. این از اول که میاره خود جنگی نمیباشه، زحمتش میکشه تاک و بالا که امروز چکر بزن در پارکای رو ببر. خود طبعا دل آدم خوش است تو که پولی زبان یک قرار چپورش که کت به زبان خوش میشه که ولی این یک کوکم جنگی شده. ما کاکا از همین قیمتای کوک تا 80000 90000 خبر شدیم. شما چرا ما براتون گفتم که قبلا یک آدم میخرید 10000 20000 رو نگاه میکرد با جنگی میشه به 50000 به 40000 رو نمیداد. شوقش بود پیسه داشت. اما امروز اگه شما بری یک موتر کوک خود چی میکنی؟ یک موتر کرولا رو که به 5000 6000 دلار خریده با 3000 میگه کسی مو 3000 دلار نداره کوره بخره. درست. تشکر کاکا. بخیر باشید. تشکر. بخیر باشید. جوان سلام. چی حال داری؟ خوب هستی؟ من تروریست جان جورت. دکاندار کوچه کافروشی کابل هستی ها؟ بله ها. چی چیزا با فروش میرسیم؟ با فکر من پرنجا و چیاش سودا میکنی نه؟ بسیار جا داریم. قفس شام است، پرنده شام است، توتی است، آدم چهره است، هر وسایلش هست. تو همین وسایل قفس‌ها و چیزاش هم با فروش میرسن؟ بله ها. کل چیز. قفس‌ها قیمتاش چندیه؟ قفس‌ها هست از کوک هم از مثال از کناری و چیزا هم از 400 300 چروز تا 2000 1000 هر رقم شوقی دیگه مردم. نه؟ بله. کدام قفسه ما بخرم به خانه ور میشه باز؟ چرا نه؟ برای ما چند حساب میکنی؟ برای تو بیخیامت سر بای. تشکر. اینجا خب میبینم که پیش تو پرنده هم زیاد است، توتی و چیزا هست. کدام توتی هست که تو صحبت کنه خودش پیش تو؟ داره ما. میشه کامرا بیار دیگه. یا با جواب میزنم بیجا دیگه که کمک از مای ترسی. خوب است سمیر جان. همین پرنده با به خودت که به فروش میرسونی از کدام تاش صدایش یاد نگرفتی؟ نه. میشه که یک صدایش بکشی دیگه بر من. صدا باید نداره نه توتی و اشپلاق میزنه دیگه تو صدا باید نداریم. نداره نه؟ تشکر تمیم جان. بخیر باشی. خداوند خیرت بده. تشکر. کاکا سلام چی حال داری؟ کاکا سلام. خوب هستی؟ خوب است؟ بخیر. اسمتان کاکا جان؟ نور آقا. کاکا نور آقا، چقدر وقت میشه که دمی کوچه کافروشی است؟ 20 سال. 20 سال میشه در کوچه کافروشی است. با فکرم تنها کوک بفروش می‌کنی. بله. کوک بفروش. حال فروشاتتان چطور است کاکا؟ هم دیگه نیست فروشات. این کوکا قیمتاش چند است کاکا؟ 2000 1000 1500 5000 2000 1500. ما خاص قیمتاش خبر شدیم که تا 80000 70000. دروغ میگه.
گپ مفت. کاکا نور آقا درباره به می کوچه کافروشی بر ما یک چقدر بگو که چرا ایره کوچه کافروشی میگن؟ یه سابق کافروشی بود. سابق کافروشی بودن؟ بله. بعد از کافروشی کا و چیزا با فروش میرسید اینجا. صحیح سوال پرنده با فروش بله میرسید. بله. خود چند نوع پرنده داری اینجا؟ یک نوع. یک نوع پرنده تنها کوک مفروشی بله. هم. تشکر کاکا نور آقا بخیر باشید. سلام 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 جان خوب هستی؟ ما میشینم پالید. چی حال داری هستی جان؟ خوب هستی؟ اسمتون؟ عثمان جان خودت دکاندار کوچیک و فروشی؟ چقدر وقت میشه که اینجا دکاندار هستی؟ یک مدت 10 سال میشه که من از کودکی دیگه اینجا در کوچیک و فروشی بله هستی؟ آدم دکان کار کدام وسایل ریجه به فروش میرسونید عثمان جان؟ وسایل دیگه از ما به پرنده کم است دیگه قفس است وسایل قفس است غذای پرنده است چند نوع غذا اینجا شما به پرنده زیاد داره دیگه دانه گت است دیگه هر رقم دانه است مخصوص اون پرنده هر کدامش دانه مخصوص داره باش. اما قیمت‌ترین دانه‌ای که شما بر پرنده ها میدی او چند است دیگه؟ قیمت‌ترین دانه دیگه هم دانه سایره است که بر کناری هم میشه کیلوی 300 است 13 رقم چیزی است. مفیدیت از این چیست بر پرنده دیگه؟ مفیدیت دیگه ماست نگاهش میکنه تقویه نگاهش میکنه از دانه دیگه کله خوب است. خیلی خوب است جان. اینجا خب ما میبینیم قفس‌های خیلی معقول داری. اما خوب معقول ترین قفسه کجاست اینجا بر ما میشه قفسه مقبول دیگه فعلا همون چوبی است. چوبی یک بار برای ماندگی است. خب اونم قفسای چوبی است دیگه فعلا قیمتشون 1000 افغانی است دیگه. بلندترین قفسه اونموست دیگه. بله نه از اون کدام بلند است. عثمان جان خوب است که قفسه که همون بسیار مقبول ترین شما است و قیمت ترین شما سوره بر ما نشان در دکان ما در مقبول ترین قفس و بلند ترین قفس نمی قفس است که 1000 افغانی قیمتش است. بله دیگه قفس مخصوص واتر اینجا جور میشه. این وطن جور میشه. بله ظریف کار است از اون خاطر قیمتش هم بالا است دیگه. ام بلندترین قفس در دکان فعلا نمیست. فکر کنم میکلش از چوب جور شده. این طرفش دیگه اینا دیگه چوب جور شده. بله یا مکملی از چوب جور میشه دیگه. این قفسای دیگه است که مخصوص پرنده است. ایرا با کدام پرنده با مردم میاسب شید؟ برای کناری استفاده میکنن زیاد. بر کناری خوب قفس است دیگه. بله خوب است عثمان جان تشکر بسیار زیاد دارم. بخیر باشید. بسیار زیاد تشکر. کاکا سلام سلام. خوب هستی؟ صحت خوب است؟ اسمتان کاکا؟ اسم من نور آقا. کاکا نور آقا دکاندار کوچیک و فروشی هستی؟ بله چقدر وقت میشه که اینجا هستی؟ اینجا اضافتر از 40 سال میشه. 40 سال میشه که در کوچیک و فروشی. های خوب است که بر ما قدامت از این تاریخی کوچه را بر ما بیان بکنی که چرا ایره کوچیک و فروشی میگن؟ ایره سابق که بود جمعی دکانا پرنده فروشی نبود کلش کاب میفروختن. بله با اونمو نام کاب فروشی با سوال اونمو نام مانده دیگه اصلا حال پرنده فروشی است. حال پرنده فروشی است نه؟ خودت هم همیجا دیگه پرنده هر رقم پرنده را که بخوایم انشالله داری دیگه؟ جانا از زیادتر کار ما کنری است. اصلی کار کنری است دیگه پرنده بو با فروش میرسونی. بله آقا. قفس‌های شما مفروشی یا جور میکنی؟ قفس. که دیدم تک این قفس‌ها رو خود من میسازم. خودت قفس‌ها میسازی؟ خیلی بله. خوب خیلی خوب. این کوچیک و فروشی یعنی قدامتش بیشتر از چند سال باشه کاکا؟ والا ایره گفته والا نمیتونم منتها ما یک چیز را میگم که این دکانای ما 2 منزل بود. بله باز یک منزل سر از این تخریب شد. باز اونمو دمو حالتی که تخریب شد از مقاط گل یا یک سکه را میافتم که او امیر شیرعلی خان نمیشته بود موسیقی. ممکن که اونمو گلکار یا مزدورکاری که کار میکرد از جیبشان البته افتاده. من فکر میکنم که از زمان امیر شیرعلی خانی. سکرم خودت پیدا کردی؟ آه سن کاکا چند سال است دیگه؟ 66 میام. 66 سال است یا سندت؟ 40 سال هم میشه که در کوچیک و فروشی همینجا دکاندار هستی دیگه؟ دکاندارم بله. اولادایت هست کاکا؟ جانا هست. اولادایت مصروف درس هستن یا نه؟ والا نه درس‌ها را خلاص کردن خود خانه هستن. بیرون از افغانستان خو نرفتن کاکا؟ نه خواندنا را خواندن نمینجا هستن. با این تحولات در وضعیت کاروبار اقتصادی شما چیز تغییرات آمده کاکا؟
حالا فعلا خو گفتن نمیتونم که چی حساب میشه. بله. فعلا خو هیچ کاروبار هیچ نیست بقید از سکوت هستیم. سقوط است. علتش چیست کاکا؟ خو در تحولی که بیاید حتما یک چیز برجا میمونه تا که مردم در این رژیم عادت بگیرن و تا مخته شون که چیز گپ نیست ممکن پس صحیح شود. لیکن حال فعلا چیزی نیست. با حاکمیت طالبان خوش هستی کاکا؟ حتما خوش هستیم چون ما اسلام هستیم. ما یک مملکت اسلامی باید همه تو یک رژیم داشته باشه. تشکر کاکا نور آقا، بخیر باشی. تشکر. سلام جوان ستړی مشه ښه جوړې څه کې کافروشي کوڅې ته راغلی دغلته دغه جالونه مالونه قپسې او دغه شیان خرڅو را خرڅو خط خپله خرڅوې نو تجار یې بس ولا تجار خو اوس مزګۍ نشته نو کارونه هر څه بند دي د کاروبار مزه نشته نو خوند کاروبار نه ولا مزګۍ کاروبار نشته بس نه تاسو پخوانۍ مزګۍ ګان نشته کاروبارونه نشته نو د خپل کافروشي کوڅه کې ته خپل د اکثریت قفسې د نور سامان ته راوړې او دغلته راوړو اخلو ما خرڅولم کو چا نه څوک یې راوړي او څوک یې اخلي دغه کاروبار هم ده نو دانه دا چې خو نه راوړي دغه کوم پرندگان چې کوم دانه دا چې خوري هغه څه نه راوړي دغه مونږ نه راوړو مونږ دغه قفسې او دغه شان راوړو دغه ګلاسونه قفسې مرغۍ دغه شان پکې اخلو څومره وخت کېږي چې دلته راځې ته دلته دغه 4-5 کاله زموږ تقریبا 4-5 کاله مخکې د چیرته کار کوو مخکې هم به دغه چلمترې کې هم دغه کاروبار کوو د کونه فروشي کې او شګې بل شي کې کار کوم کوم پرنده د خوښېږي دلته چې راځي چې ډېر خوښېږي هغه ولا مختلف دي شه دغلته موږ سره دغه پرندگان دي نو رقم پر رقم دي هر یو مختلف دي هر یو په خيار مختلف بیون هم لري او مختلف هر څوک د خپل د خوښې مطابق څوک کفترې خوښي څوک مرغان خوښي څوک یو شی څوک استاد شي خوښي زما خپل بګي دغه مرغان ډېر خوښي مو توخه چې وګورم دا ګوري دا مرغان ماشاءالله आवाज ډېر ښه کوي او خلک دې خوښي ډېر आवाज ډېر ښه आवाज وایي دې وجه دا خلک ډېر فروشات هم ډېر دي دې ښه ده مخکې فروشات ډېر خو اوس لږ فروشات کم شوي دي غږ خو به نشي ایستی د دې پرندګانو یوه دانه به غږ راته وباسي ولا غږ کې به ته پاتې راشو نو یو دانه یې خو وباسه په دې خاطر چې د همدې مسله ولا اوس لږ چا خبره هغه میدم لږ ضعیفه ده پکې کارونه نشته اواز هم پکې وځي نه پکې اوس خوشحاله اوسې ورور مننه تاسو نه چې اوسې خیر اوسې بیننده‌های عزیز اینجا میبینید که عزیزانی که در اینجا از خانواده های خدا نمو پرنده بابا میارن اینجا با فروش میرسانن روزهای جمعه هستن دیگه ببینیم که با عزیزها صحبت کنیم که از کجا آمدن و چی رنگ پرنده ها را اینجا با فروش میرسانن سلام جوان خوب هستی؟ صحت خوب است؟ خیرتی؟ اسمتان؟ اسم بریالای خان از کجا آمدی بریالای جان؟ شمالی آمدیم از شمالی آوردی؟ چند دانه کفتر آوردی؟ یک 10 دانه آورده بودم یک 15 تا شد دیگه ما تندار ما آورده بود یک 3 تا فروختیم خلاص کار بار نیست معمولا روزای جمعه میای این از شمالی میای روزای جمعه کرام میکنم روز شمالی میایم تا اینجا تنها کفتر میری یا چیزای دیگه هم هست از کندری هم از سایره هم از هر قسم در تمام خود جلاب هستم میخرم میفروشم میکار یک رفیقت مرا گفت خیلی شوقی هم از صدای پرنده هم خیلی خوب یاد دارم میتونی که یک صدایش برام بکشی چی بکشیم هزار پرنده ای را خوش داری امورا بکش کفتر هم از کندری هم از هر قسم خوب است که یک دو سه تاشو بر ما بکشی صحیح است ها میکشیم بخیر یای کفتره از صدای کفتر است بسیار زیاد تشکر فری جان تشکر این حالا میشه که یک صدای کنری را بکشی خوبش میشه صحیح است کنری هم هست هر قسم کنری ده این صدای کنری تشکر فسی جان بخیر دیگه کدام پرنده را صدای شیاد داری هر قسم توتی هم هست دیگه این حالا میشه که از توتی را بکشه که بیننده ها منتظرت است که صدایش هم میکشی شوقی تشکر یک چیز دیگه باشه که من کوک خودم هم خیلی دوست دارم در خانه هم دارم کوک میشه که صدای از او را میکشه که بیننده ها منتظرت باشن ببینن
دیگه شوقیان فرض یا فرض دیگه صدای قوق هم یاد داریم هر قسم یاد داریم دیگه خوب است که صدای قوق هم بکشی. قوق تشکر فسی جان، تشکر بسیار زیاد. خیر باشید. تشکر. سلام کاکا، خوب هستی؟ خیلی جوړه طبیعت د خدای خو خوې کوم ځای نه راغلی کاکا؟ غزنی نه راغلی. هر جمعه راځي که نه؟ کورونه کور مې دلته ده. کور د کابل کې دی. دا پرندې دي څو دانې؟ جمعې په ورځ معمولا دلته راځي. راځي دلته سودا کوو، کله قسمتي کله نه. کناري دی راوړی؟ کناري. څو دانې دي دا کناریانې؟ دا یو شپږ دانې دي. یوه سایره کناري ده، 5 کناري دي. کوترې خو نه اخلې ته؟ نه زه خالي کناري اخلم. کناري څو دي قیمتونه یې څو دي؟ 1000 روپۍ، 1500 1500 هر رقم. اوس څنګه دي فروشات دي کناري؟ شکر الحمدلله خوشحاله یې. له غلو نه بېغمه یې. له غلو نه بېغمه یې. له غلو نه بېغمه یې. یو دانه کناري ماما باندې څو خرڅې بیا؟ دا 1500 1500 دا بچي 1500 دي. دا غټ دانه 1500. زه درنه واخلم بیا؟ تا به 1200 شي. مننه. دا دې ځای نه غزني ته وړې که نه همدلته غزني ته نه وړم. غزني ته نه وړم. غزني نه اوس دلته راځي خلک. داسې معلومېږي چې ډېر شوقي مې یې. شوقي والا نه یم نه. لري نه بس یوه ګوله روزي پیدا کوم. یعنې مطلب همدا کاروبار دی، همدا کوي، همدا مسلک دی. هو همدا مسلک. خوشحاله اوسې کاکا. ژوندی دی، خیر دی. الله دې خوشحال لره. مننه. خوب است دوستانم، این هم بود گزارش ما از کوچه کافروشی کابل. کسانی که تا این لحظه بیننده گزارش ما بودند سپاس از شما. امیدوار هستم که این گزارش ما مورد توجهتان قرار گرفته باشد. تا گزارش بعدی به خداوند یکتا میسپارمتان. نظریات و پیشنهاداتتان را بر ما ایجاد فرمایید. خدا حافظ و مددگارتان. زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ. له ښکلو ویډیوګانو څخه خوند واخلئ.